به دلیل اینکه رفتار آمریکا مجدداً برگشت بر همون بدعهدی، برگشت بر همون خصومت و خباثت هایی که داشت. خب طبیعی است پاسخ این رفتار همین اقدامی است که الان قرارگاه خاتم الانبیاء ما اعلام کرده. تنگه است که در کنترل کامل و هوشمندانه ایران اسلامی است. هر زمانی با مقتضیات خودش از این تنگه استفاده میکنه و آمریکایی‌ها باید بپذیرن که اینجا محل قلدری نیست، محل گردن کشی نیست، اینجا محل تواضع هست، محل ادب و احترام به ملت ایران هست و اینجا باید بدونه که باید به ملت بزرگ ایران سلام کنه، ادب کنه، احترام کنه و تقاضاهاش رو مطرح کنه. آمریکا قدرت محاصره کردن ایران رو نداره. چرا فکر میکنیم الان آمریکایی‌ها ما رو محاصره کردن؟ راهزنی دریایی استفاده کرده بودن، یک دزدی دریاییه و طبعا این هم پاسخ قاطع خودش رو هم دریافت کرده، هم دریافت خواهد کرد. شاید بیشتر از این. آمریکایی‌ها مجبور شدن از خلیج فارس پایگاه هایی که در منطقه داشتن اینها رو تخلیه کنن، فرار کنن، منطقه رو ترک کنن. این دستاورد بزرگی است. اینکه ابهت آمریکا شکسته شد. سالها آمریکایی‌ها تو این منطقه وعده تأمین امنیت به کشورهای منطقه میدادن. هرچی این بیچاره‌ها داشتن از اینها گرفتن به عنوان تأمین امنیت. آخه نتونستن امنیت خودشون رو تأمین کنن، پا به فرار گذاشتن.